حالتون چطوره؟ اول صبح دوباره هوای ملس. گفتم شما رو شریک کنم تو این زیبایی. چه گلای قشنگی. امروز میخوام درباره یه موضوع یه ذره جدید و نادر صحبت کنم. اینکه یه ذره پول اومده دستم چجوری سرمایه گذاری کنم. البته چجوری سرمایه گذاری کنیم. چقدر بده بچه ها، ما اصلا با راه های سرمایه گذاری و اینا آشنا نیستیم. حالا البته یه سری سرمایه گذاری ها هست که هممون میدونیم. خب مثلا خونه، اما خب خونه الان خیلی مبلغ هنگفتی باید داشته باشی تا بتونی یه دونه خونه بخری. بنابراین این راه سرمایه گذاری الان خیلی برای همه لااقل قابل انجام نیست. برای مبلغای کمی که دستمون میاد من یکی که واقعا نمیدونم باید چه کار کنم. شما تا حالا مثلا با مبلغای زیر 500 تومن کاری انجام دادید؟ بچه های ماشینه که رد شد فکر کنم میشناختمش، مشتری بود. آره داشتم میگفتم که به نظرم بهتر بود لااقل یه واحد سرمایه گذاری برای ما میذاشتن. اینقدر بده که آدم از مالی چیزی نداره. توی کشور ما سرمایه گذاری نمیدونم، حالا مثلا تو کشورهای دیگه همینطور هست که مثلا ماشین ثبت نام میکنن بعد میفروشن، اما همینم نمیدونم آیا واقعا هم مثل من یا آدم عادی ثبت نام کنه و بخواد بفروشه هم سودی نصیبش میشه یا نه. خب اگه من بتونم بقیه هم میتونن ثبت نام کنن دیگه، چرا نرن ثبت نام کنن بیان از من بخرن؟ همش برام سواله. اما دیدم که مثلا ثبت نام میکنن ماشین رو بعد میان تو بازار آزادگاری مقدار گرونتر میفروشن. فکر میکنم این بیشتر برای کساییه که حالا یا ماشین خارجی، که ماشین خارجی خب ثبت نامی شده این چند وقته، مبالغ اولیش مبالغ بالاییه. شاید مثلا همه نتونن اینطور مبالغ پرداخت کنن. هم ماشین ایرانی مثلا طرف 300 تومن داره میخواد 400 تومن یا 500 تومن داره میخواد حالا یه ماشینی بخره، همین خودش میره ثبت نام میکنه دیگه، چرا باید بیاد از من تهیه کنه؟ I don't know. من فکر میکردم بیشتر فقط برای کسایی که بانکای ماشین دارن این نوع سرمایه گذاری. و اینکه از خدا بخوام، از خدا نخوایم از کی بخوایم؟ البته گاهن شده ها، دقت کردی یه موقع انقدر یه چیزی از یه نفری توقع داری که اصلا یادت میره بابا مثلا اون به عنوان یه وسیله، نه اون شخصی که میخواد اون اتفاق رو بر تو رقم بزنه، که یه وسیله است که این اتفاق بر تو رقم بخوره. یادآوریش بد نبود. خب بچه اگر شما سرمایه‌گذاری خاصی انجام میدید حتما بهم بگید، من دوست دارم بدونم و این سرمایه‌گذاری‌ها رو منم انجام بدم. البته که هر دوره‌ای انگار یه نوع چیزی باب میشه. قبلا خونه خوب بود، میگم الان که با این وضعیت قیمت‌های خونه و ملک و اینا نمیشه، الان تا چند وقت میشم تو این مثلا 1 سال اخیر ماشین، 2 سال اخیر البته ماشین اوکی بود، اما الان دیگه انگار ماشینم نه خیلی رفتم تو آبا، رفتم تو باقالیا، ماشین انگار خیلی هم جواب نیست. نتیجتاً الان دیگه باید به نظرم سرمایه‌گذاری رو ارز دیجیتال و دیگه اینا چیزا انجام بدم.
خودداریش هم که بخوام برم بگیرم تموم بشه پولم. دلارم بعضیا میگیرن اما نمیدونم این دلار جوابه یا نه. یکاش درباره ارز دیجیتال میدونستم هم قیمتاش به صرفه تره، همین که نوسانای بهتری میده. من اینطور که شنیدم و حالا یه موقعی رصد میکردم بازارشون. امیدوارم شما هم زندگی پر از سودی داشته باشید، هم مادی و مالی هم معنوی. قبل از اینکه خداحافظی کنم یه چیزی بگم. دیروز یه از این بنده خدایی که خب کار تمیزکاری شهر رو انجام میدن، یه پیمانکاری که یکی از اینا رو استخدام کرده بود اومد و دفعه به من گفتش که یه فیلمی نشاید بدم واقعا ناراحت کننده است. این بنده خدا پارکبان نبود، حالا نمیدونم یادم رفته اسمشو چی میگن. اومده بود دقیقاً بگم وسط لاین یک واسطاده بود، یعنی یه چیزی دقیقاً مثلا فرض کن اینجاها خب وایستاده بود. کی میاد وسط لاین یک تو اونم ظلمات شب، یعنی فکر کنم ساعت 2 شب بود وایسته. درسته لباساشون لباسای خاصیه، حالا رنگ و اینا داره، اما نباید به خودش اجازه بده. بعد هیچ کاری هم نمی‌کرده. بگم مثلا داشت شاخه درخت رو کاری انجام میداد، داشت دورنمای یه چیزی رو میدید. خب مثلا فرض کن اومده درخت رو هرس کرده رفته عقب واسه دورنماشو ببینه. وای بچه‌ها انقدر بی احتیاط اومده بود وسط و این ماشین شاسی بلند هم اومد زد و در رفت و این بنده خدا فوت کرده بود. یعنی دقیقاً دیروز فوت کرده بود. بعد حالا این پیمانکار البته افتاده بود دنبال حالا این کارا که ببینه کیه و پیداش کنه و اینا که دیگه ازش بگیره برای خانواده اون بنده خدا، برای خانواده متوفا. و اگر البته شنیدم اگر نتونه دیه رو از اون بگیره خودش باید دیه رو بده. حالا اینم خیلی آدم مهربونی نبود که بخواد این کار انجام بده. البته که ذاتاً آدم مهربونیه ها، اما یعنی میخوام بگم برای هیچ گربه‌ای برای رضای خدا گوش نمیگیره، قضیه همونه. بعد و من اینو اولش نمیدونستم، فکر کردم فقط از سر مهربونی داره میره دنبال این کار. اما در کل چقدر بی احتیاط، یعنی اون آدم اصلا نگاه نکنه. من جونم رو از سر راه نیاوردم که اینطوری بذارم. ضمن این که الان 2 خانواده رو باید بخت کرده با یه بی احتیاطی. من نمیگم مقصر اون راننده نیستا، چرا؟ اما اون جاده برای ماشینه نه برای این آدم. حتی اگر ساعت 2 شب باشه، حتی اگر تو فکر کنی کسی بیرون نیست، یه موقع بعضی از آدم ها اینطوری از خیابون رد میشن، مثلا انقدر بی احتیاط رد میشن، میگن خب من عابر پیادم. بابا نه لاین عابر پیاده است که تو حق داشته باشی، نه ماشین آدمه که سرعتش یک دفعه به 0 برسه. همون آدم هم بالا سرعتش به 0 نمیرسه. دونده ها معمولا یه مانعی میذارن جلوشون که میدونن تهش نتونستن واسن برن حالا برخورد بکنن به اون که مثلا جای نرم میذارن که بتونن برخورد کنن بهش و آسیب هم نبینن و متوقف بشن. این چیه؟ این که دیگه ماشینه. یه ذره باید احتیاط بیشتری داشته باشیم هم ماهایی که مثلا داخل یه ماشین هستیم، هم اون بنده خدایی که حالا پیاده است و هر شکلی، چه عابر پیاده است چه داره کار تمیزکاری شهر رو انجام میده. تا سفر بعدی خدافظ. یه ذره فقط